سلام خدمت فالوورای عزیزم. امروز با ایتینگ شو چلو گوش در خدمت شما دوستانیم. بریم تو کارش. بسم الله الرحمن الرحیم. امیدوارم دلتون نخواد. اوه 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 اوه. خیلی گوشمه دوستان، حلالم کنید. بفهمید این قاشق به عشق فالوورا میرم. به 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 اوه اوه اوه. با چلو گوش فقط دو حال میده. این اون قاشقلاتی است. بچه‌ها خیلی خوشمزه شده بود. دوستتون دارم. یا علی.